دوستان من سلام. امیدوارم حالتون خوب باشه. با جلسه ششم آموزش ماژول HTML5 در خدمتتون هستم. در این جلسه در ادامه صحبت‌های قبلیمون میخوایم بریم و به نوعی آبجکت های دیگه‌مون رو توی بستر آبجکت های نتورکیمون رو بشناسیم، آشنا بشیم باهاشون و سناریومون رو، توپولوژیمون رو بیایم و به نوعی کامل بکنیم. حالا این شکل رو این مقدار من واضح تر کردم. ما تو جلسه قبل اومدیم و دو تا ویلن تعریف کردیم، یکی برای ترافیک اینکامینگ به تجهیزات فایل و دیگه برای ترافیک اوتگوینگ به تجهیزات فایل. حالا میتونیم بگیم ویلن اکسترنال و ویلن اینترنال، که ویلنی که به سمت به نوعی ترافیک رو داره از سمت کلاینت ساید میگیره رو بهش میگیم ویلن اکسترنال، و ویلنی که داره ترافیک رو به سمت سرور پراکسی میکنه و میفرسته ویلن اینترنال بهش میگیم. خب ما بریم ببینیم که به نوعی این آبجکت چی هستش. ما تو تجهیزات فایل وقتی که میخوایم بریم یک آی پی رو ست بکنیم روی یک اینترفیسی، باید بیایم و حالا ویلنش رو تعریف بکنیم و بیایم و این آی پی رو روش بذاریم. تقریبا مشابه مقوله اینترفیس ویلن میشه. حالا چیزایی که شبیه این که حالا ما تو تجهیزات دیگه هم داریم. خب ما الان من میخوام بیام و به نوعی دست اکسترنال رو تعریف بکنم روی شاسی یک تجهیز فایبن و میایم حالا یه اسمی براش میذاریم و یک آی پی رو اینجا بهش میدیم که حالا رنج فرضی من اومده بودم و یک رنجی CCC2 رو ست کرده. مقوله ای که هست، خب اینجا میایم و به نوعی ویلنی رو که داریم انتخاب میکنیم، ویلنی که میخوایم آی پی ست بشه و حالا پورت لاکتان عملا پورت هایی هست که به صورت پیشفرض روی این اینترفیس داریم ما بر روی این آی پی باز میکنیم. حالا اگه بخوام یه مشابه سازی بکنم، مثل پورت هایی که شما زیر مثلا یک تجهیز فایروال شما وقتی یک سری ساب اینترفیس، یک سری اینترفیس تعریف میکنید، میتونید بگید که حالا از طریق SSH، از طریق وب قابل دسترس باشه یا خیر، که حالا میتونه به صورت کاستوم باشه که میتونیم بریم و این پورتال اینجا اضافه بکنیم که حتی میتونه مثلا بر بالا پایین تر بهش میرسه مقوله ترافیک گروپ، میتونه همه چیز رو باز بکنه، میتونه همه چیز رو ببندیم و حالا یا به صورت دیفالت انتخاب بکنیم. ما یه مقوله دیگه ای داریم که حالا به نوعی آبجکت ترافیک گروپ ما هست که جلوتر بهش میرسیم کاملتر تو مقوله اجرایی بول، که عملا ما داریم میگیم که ما چه به نوعی این آبجکت ما، این سلف آی پی ما چه ترافیک گروپی و عضو باشه. حالا میتونه از پارتیشنی که اینجا تعریف کردیم و به نوعی ما این رو توی یک پارتیشنی انداختیم و اون ترافیک گروپ رو جوین کردیم ارث ببره، میتونیم این رو هم ورداریم. ولی مقوله مهمتر این هستش که آی پی که ما داریم به این به نوعی زیر این آبجکت سلف آی پی اساین میکنیم، این به صورت شناور باشه یا به صورت عملا لوکال روی این تجهیز باشه، یونیک باشه روی این تجهیز. فرق اینها به چه صورت هست، مثلا نیازمندی اینها به چه صورتی. ما وقتی که میایم و دو تا تجهیز رو با هم دیگه اشاره میکنیم برای اینکه بتونن در قالب کلی ترافیک رو دریافت بکنن، نیاز به این داریم که بیایم و دو تا این تجهیزات روی یک آی پی مشترک عملا ترافیک رو بگیرن. حالا هر کدوم تجهیزی که در اون زمان اکتیو باشه برای اون بخش از ترافیک ما، آرپ اون آی پی رو عملا تشکیل میده. به چه صورت میشه؟ به این صورت میشه که
ما میایم و یک آی پی فلوتی رو تعریف میکنیم. فلوت یعنی شناور بین دو تا تجهیز، و اون تجهیز ما F5 یکمون تا وقتی که فعال هست، تا وقتی که اکتیو هست، آرپ اون آی پی رو عملا این تجهیز داره به شبکه ما میده. ولی به هر دلیلی که حالا چه مکانیزم تصمیم گیری ما باشه، چه مکانیزمایی باشه که به صورت اتوماتیک بیاد و فیلووری صورت بگیره روی دو تا تجهیز، یا اصلا تجهیزمون از مدار خارج بشه به هر دلیلی، اون تجهیز استنبای ما میاد و رول اکتیو رو میگیره و قاعدتا باید بیاد و آرپ آی پی هایی که به صورت فلوت روش تعریف شدن رو بیاد تو شبکه ایجاد بکنه و به این واسطه بتونه ترافیکی که از تجهیزات بالادستی و پایین دستی قراره بهش برسه یا به نوعی به اونها ارسال بکنه رو بتونه با این آی پی فلوت بفرسته یا بتونه با این آی پی فلوت دریافت بکنه. خب این چیز رایجی هست توی تمامی تجهیزاتی که حالا به صورت HA ما داریم کانفیگ میکنیم تو شبکمون، و حالا جلوتر هم به مقوله HA میرسیم. ولی حالا اون گزینه دوم که به صورت نان فلوتینگ هست، که حالا بهتره شما اصلا اسم اینم از سلف ندارم بذارم نان فلوت، شفافیت بیشتری داره. این به کار ما میاد. ما وقتی که داریم توی حالا یک شبکه ای، ما یک تجهیزی گذاشتیم که عملا داره سرویس رو چک میکنه یا هر به نوعی پارامتر دیگه ای تو شبکه ما رو چک میکنه، به طور مثال میخواد ترافیک رو به سمت این سرور بفرسته و نیاز داره که بدونه که آیا ترافیکی که داره میاد باید بده به سرور یک یا سرور دو، و اگه سرور یک قطع شد این ترافیک رو بفرسته به سرور دو. پس نیاز به این داره که بتونه وضعیت این سرور رو چک بکنه و خب قاعدتا وقتی این شاسی یک ما داره وضعیت سرور رو چک میکنه، شاسی دو ما هم باید بتونه وضعیت سرور رو چک بکنه و نمیتونه بیاد با یک آی پی مشترک این کار رو انجام بده. و این موقع نیاز به این داره که یک آی پی یونیک روش ست شده باشه که بتونه بیاد حالا این وضعیت رو چک بکنه و خودش تصمیم گیری، خودش نتیجه گیری متفاوت و شخصی خودش رو داشته باشه، که حالا ما تو آبجکت مانیتور هم بهش میرسیم و بهش میپردازیم به این موضوع. پس ما وقتی که میخوایم بیایم و یک به نوعی حالا بیایم یک ترافیک فلوتی رو بگیریم، قبلش باید بیایم و یک آبجکت نان فلوتی رو داشته باشیم که حالا ما اینجا میذاریم و حالا سرویس پالیسی خاصی هم بهش پای نمی کنیم که حالا بخوایم واردش بشیم. پس ما اینجا خیلی مهمه که تایپ آی پی که میدیم رو به چه صورت بدیم، که حالا من برای اکسترنال گفتم که یه دونه نان فلوت و یه دونه فلوت آی پی 4 رو گذاشتم برای این آی پی کاملا فرضی هست و لزوما به این نیستش که حالا ما داریم تو رنج درستی میدیم و یا نمیدیم. خب من این فلوتش هم کانفیگ بکنم، دست داخلیمون رو هم دست سرور سایدمون رو هم کانفیگ میکنیم با هم دیگه. خب پس ما الان اومدیم و آی پی همون رو
ست کردیم. برای قسمت بعدی که ما بخوایم و آبجکت بعدی که بخوایم بهش ورود بکنیم، ما وقتی که میایم و به نوعی آی پی رو ست میکنیم، ما باید بیایم و به این توجه بکنیم که خب ما باید بتونیم یک روتی داشته باشیم و بتونیم اون به نوعی سرورمون رو ببینیم، چون چیزی که ما توی شکل در نظر گرفتیم رو اگر باز اینجا بهش دقت بکنیم، به این صورته که این سرور یک آی پی 192.168 داره که توی رنج اینها نیست، ولی به واسطه روتری که ما اینجا گذاشتیم و اینترفیس داره داخل تمام این حالا کلاینت سایت، سرور سایت و دسته فایل، ما میتونیم بیایم و به نوعی روتینگ رو برقرار بکنیم که حالا تو سناریوی واقعیت فایروال اینجا جایگزین میشه که حالا ما اینجا یک روتر گذاشتیم. پس میایم تو آبجکت روت یک روت اد میزنیم، سرور سایت، این رو هم به نوعی خب اینجا چیزی که هستش، ما میتونیم که بیایم و حالا بگیم که از طریق به چه طریقی بیا و به نوعی این روت رو ریزالو بکن و به نوعی به این به نوعی نکست هاپ رو پیدا بکن که حالا به صورت پیش‌فرض روی آی پی گیتوی هست که میتونه آی پی V4 یا V6 باشه. میتونیم یک پولی رو انتخاب بکنیم که مستقیما ترافیک رو بگیم که به نوعی این پشت این سرور نشسته و بیایم این روت رو به این شکل تحویل بدیم. به نوعی شاید خیلی جاها به کار ما بیاد وقتی که ما یک اینترنال نتورکی داریم داخل یک حالا یک هاستی یا هر چیزی شبیه به این، میتونه خیلی برای ما مفید باشه. یا اینکه حالا بیایم به یک ترافیک رو روی یک ویلنی بفرستیم و عملا روتمون رو به این صورت به این پابلیش بکنیم و به نوعی بهش نکس هاپی ندیم، عملا میشه مثل مقوله اوتکوین اینترفیس میشه توی تجهیزاتی که حالا هستن. میتونیم روت رو بر روی اوتکوین اینترفیس بزنیم یا بر روی آی پی بزنیم و اگر اینکه بیایم یک روت ریجکتی بنویسیم، همون مقوله نال زیرو میشه حالا توی تجهیزات نتورکی که حالا با توجه به اینکه ما میخوایم الان یک روتی رو بهش بدیم و دست سرور ساید ما هست، ما میایم روی نکس هاپمون که حالا 2021 هست رو به این به نوعی فاین. خب من آبجکت بله حالا آبجکت مانیتورش رو قبلا ساخته بودم و ایمیت آب شده، حالا اینو پاکش میکنم که بتونیم این رو بریم واردش بشیم و حالا استفادهش هم کردم احتمالا جایی که بتونیم واردش بشیم و به این ورم دادم توی ویدیو بعدی بتونیم و ادامه صحبت رو داشته باشیم. خدا نگهدار.